بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و شب بخیر بینندگان محترم شبکه خبر. گفتگوی ویژه خبری امشب رو با موضوع تحلیل تحولات منطقه غرب آسیا به ویژه چشم‌اندازها پس از آتش‌بس غزه تقدیم حضور شما خواهیم کرد. اگر پیگیر اخبار بوده باشید، حماس با انتشار بیانیه‌ای خواستار تکمیل فوری تشکیل کمیته حمایت اجتماعی برای اداره غزه و تکمیل عقب نشینی ارتش صهیونیستی از مواضع مورد توافق به عنوان بخشی از تدابیر پس از آتش‌بس شده و در مقابل وزیر امنیت رژیم صهیونیستی دستور ترسیم خطوط زرد در غزه را صادر کرده. خطی که گفته می شود هر کسی از آن اگر عبور بکند هدف گلوله مستقیم نظامیان اشغالگر قرار خواهد گرفت. منابع خبری گزارش دادند که رژیم صهیونیستی چند آواره فلسطینی رو در نوار غزه هدف قرار دادند و آتش‌بس رو برای چندمین بار نقض کردند. حالا دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا هم بدون اشاره به حملات اسرائیل به فلسطینی‌ها و محکوم کردن اون مدعی شده که اگر حماس به کشتن مردم غزه ادامه بده، این که در اصل این بخشی از توافق نبوده، ما چاره‌ای نخواهیم داشت جز اینکه وارد بشیم و اونها رو بکشیم. به هر حال در برنامه گفتگوی ویژه خبری امشب این تحولات رو بررسی خواهیم کرد با حضور دو مهمان ارجمند در برنامه که خدمت شما معرفی می‌کنیم. آقای دکتر کوکن سلام، شب بخیر، خیلی خوش آمدید. من هم خدمت شما مهمان عزیز و بینندگان گرامی عرض سلام و شب بخیر دارم و آرزوی بهترین اوقات. متشکرم. آقای کثیر نژاد سلام، شب بخیر، خیلی خوش آمدید. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما و مهمان گرامی و بینندگان عزیز. امیدوارم که برنامه خوبی داشته باشیم. خیلی متشکرم. آقای دکتر، این موضوع خلع سلاح همچون به عنوان یک چالش پس از آتش‌بس مطرح میشه و دو طرف رضایت نمیدن به آن چیزی که به هر حال از پیش راجبش صحبت کرده بودن. تقاضای در اصل حماس برای تشکیل کمیته حمایت اجتماعی و به دست گرفتن کنترل غزه اصلا حکایت از این نمی‌کنه که حماس به دنبال عقب نشینی از موضع خودش در موضوع خلع سلاح. از اون طرف شاخشونه‌هایی که نتانیاهو و ترامپ میکشن برای خلع سلاح نشون میده که اونها هم همچنان مصر روی موضع خودشون ایستادن. شما پیش بینیتون چیه؟ این نقطه سر به سری که الان بهش رسیدیم تا کی میتونه ادامه داشته باشه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. واقعیت اینه که اون چیزی که نهایتاً به صلح یا توافق صلح در مورد غزه منجر شد، خب مجموعه ای از عناصر و اتفاقات بود که پشت سر هم اتفاق افتاد، به یه جایی رسید که دو طرف، یعنی ایالات متحده و رژیم صهیونیستی، یا حتی میشه گفت سه طرف یعنی حماس، به این نتیجه رسیدند که بهتر یک تغییر توی شرایط داشته باشه. این تغییر توی شرایط به خاطر عجله‌ای که آمریکایی‌ها داشتن و می‌خواستن از این مرحله به مرحله بعد منتقل بشن، با نادیده گرفتن خیلی از موضوعاتی بود که سرش اختلاف اساسی وجود داره. ما یک نمونهش رو در همون بیانیه‌های حماس و مقاومت داریم می‌بینیم. سلاحی که در طول 2 سال جنگ، جنایت و اون کشتار بی سابقه و بسیار وحشیگرانه با قدرت نظامی نتونستن از مقاومت بگیرن، کاملا طبیعیه که با یه توافق سیاسی که جزئیاتش هم مشخص نیست نمیتونن بگیرن. و بخشیش رو هم در اون جلسه بسیار پرچالشی که ویتکاف آمد در کابینه اسرائیل و اونجا راجع به قبل از توافق صحبت کردن، دیدیم که در درون رژیم صهیونیستی هم اختلافات به قدری جدیه که تیم حاکم راجع به این صحبت میکنن که اگر بخواد همینایی که راجبش توافق کردن اتفاق بیفته، دولت سقوط خواهد کرد. یه نمونه پررنگترش رو به نظرم در اون سخنرانی که ترامپ توی کنست داشت میشد دید که از صلح صحبت کرد، از بعضی از طرفدارای خودش تعریف کرد و آمد گفت که من از شما یه خواهشی بکنم این نتانیاهو رو عفو بکنید. یعنی نگفت این خلافکار نیست، مشکل نداره چی،
گفت که بالاخره ما اگه اینجا صلح اتفاق بیفته خب این میره دادگاه و بعد زندان میره به خاطر کارهایی که کرده، اگه میشه از این بگذرید، بالاخره این به خاطر شماها جنایات بزرگی انجام داده. حالا این جنایت البته تعبیر من. بعد به همین دلایل موضوعی که انتظار بره تداوم داشته باشه نیست. ما همین دیروز هم اتفاقا توی دانشگاه یک جلسه با اندیشمندان کشورهای منطقه داشتیم. برای خود من خیلی جالب بود که خب از کشورهای مختلف این اساتید خارجی توش بودن. همین سوال رو من مطرح کردم که تصور خودتون حالا جدا از تحلیل اینه که این چقدر ادامه پیدا میکنه. تقریبا همه موافق بودن که احتمال تداوم برای این موضوع وجود نداره. دلیلش هم اینه که اختلافات سیاسی راهبردی، نه موضوعات تاکتیکی که بشه سرش کنار آمد، بین دو طرف باقی مونده که همه اینها به بعد از توافق منتقل شده و فعلا به نظر میرسه دو طرف توافق کردن که اون استپ و گام اول که ساده ترینش بود، یعنی حماس اسرای اسرائیلی رو آزاد بکنه و رژیم صهیونیستی هم زندانیان دربند و بیگناه فلسطینی رو آزاد بکنه، این که ساده ترین مرحله بود انجام بشه. ما همین در واقع بهانه‌گیری هایی که داره اتفاق میفته، یعنی راجع به انتقال جنازه ها که حماس میگه خب به هر حال شما بمباران کردین زیر یه ساختمونه، دستگاه میخواد که درش بیاریم، اون میگه نه شما هنوز تحویل ندادی. حالا راجع به زنده ها صحبت نمیکنن، باقی مانده جنازه ها، و ازش بهانه میگیرن. ما همین آماری که اعلام شد که در یه روز باز 24 نفر فلسطینی در غزه کشته شدن، اینها اعداد خیلی بزرگ. حالا درسته جنایت اسرائیلی ها اینقدر زیاد بوده که 24 میگن کم شده، ولی 24 بیگناه کشته شدن اعداد خیلی بزرگیه. همه اینها نشون میده که فعلا اگرچه به خاطر حفظ اون نمایش تبلیغاتی قابل توجه در مصر اسرائیل و آمریکا تلاش میکنن که حفظ ظاهر رو بکنن، اما من فکر نمی کنم خیلی ما تداومی در این موضوع داشته باشیم. آقای کسان، شما معتقدی که بسیار شکننده است این آتش بس و تداوم نخواهد داشت؟ ببینید دو تا نکته راجع به مذاکراتی که مخصوصا آمریکا یه طرفش هست، منحصر به این مذاکره هم نیست. یعنی تقریبا آمریکا با هر کس مذاکره میکنه این روش رو پی میگیره وجود داره. یکی این که آمریکایی‌ها معمولا وقتی مذاکره میکنن یک حرفی رو توی مذاکره و اون اتاق مذاکره میزنن، در رسانه یه جوری دیگه بازی میکنن. این باعث میشه که حالا چند تا دلیل داره، ولی شاید یکی از مهمتریناش این باشه که توقعاتی رو در جامعه دو طرف، حالا چه در داخل غزه چه در رژیم صهیونیستی، توقعاتی رو ایجاد میکنه که افرادی که حالا اونجا بازیگر هستن، سیاستمدارایی که اونجا باید بازی بکنن، اونا تحت فشار قرار میگیرن و شاید دیگه اون آزادی قبل رو نداشته باشن. باید خیلی زرنگ باشه کسی که میشینه پای یک میز مذاکره که اون سرش آمریکایی‌ها هستن و حواسش به این چیزها باشه. نکته بعدی این که تو خیلی از توافقات اینجوری بوده، مخصوصا تو این توافقات تو این ادوار مذاکره، حالا همشون هم به توافق نرسید، اکثرا اینجوریه که روی مرحله اول جزئیات خیلی زیاد مطرح میشه، مراحل بعدی رو تقریبا مسکوت میذارن، یعنی جزئیات دیگه‌ای مطرح نمی‌کنن و درخواست‌های اصلی که حالا حماس داره یا طرف اسرائیلی داره، اینا معمولا موکول میشه به دورهای بعدی. مثلا میگن آقا این توافقی که الان می‌خوایم برگزار بکنیم تو 3 مرحله اجرا میشه. مرحله اولش اینه که مثلا انقدر اسیر از این طرف انقدر از این طرف آزاد بشه، بعد بشینیم در فلان تاریخ گفتگو بکنیم، تازه برای مرحله دومش. خب اینا همه یعنی ابهام، یعنی اینکه خب من یه مرحله انجام بدم، استفاده تبلیغاتیش رو آمریکا میبره، تا حدودی رژیم صهیونیستی هم ببره و بعد حالا معلوم نیست چه اتفاقی بخواد بیفته. طبیعتاً توی همچین توافقی نمیشه انتظار داشتش که تمام چیزهایی که چه حتی طرف فلسطینی چه حتی طرف اسرائیلی بخواد اون اجرایی بشه. حتی الان تو ترسیم مناطقی که اسرائیلی‌ها کامل باید از اونجا عقب نشینی بکنن اختلاف هست. یعنی اسرائیلی‌ها حالا تو منطقه‌ای که خط زرد اصطلاحاً ترسیم شده تا حدودی روی نقشه منطقه مشخصی است، اما روی زمین مشخص نیست. بعد مرحله بعدی خط سبزی که باید تو دوره بعدی از اونجا اسرائیل عقب نشینی بکنه اصلا معلوم نیست. یعنی یک چیز مبهمی رو روی نقشه کشیدن و روی زمین اصلا معلوم نیست چه اتفاقی میخواد بیفته تا مرحله بعدیش که دیگه اصلا خیلی ابهام بیشتر هست. عین این ماجرا تو بحث ورود کمک‌های بشردوستانه به غزه هست. یعنی تعداد دقیق
تقسیم و تخصیص کالاهایی که باید وارد غزه بشه اینها هنوز مشخص نیست. ضمن اینکه اون کسایی که باید این ورود این کالاها رو مدیریت بکنن اونها هنوز توش خیلی اختلاف نظر هست. این شرایط برای حماس قابل پیش بینی بود، درسته؟ یعنی حماس پیش بینی می‌کرد که این اتفاقات بیفته. دقیقاً اصلا تو همه دورهای مذاکرات همینطور بود. پس چرا حاضر شد مهمترین کارتی که در دست داشت به اسم اسرای رژیم صهیونیستی رو آزاد بکنه و الان اون رو نداشته باشه؟ ببینید اصلی ترین نکته‌ای که برای این دور مذاکرات هستش که میشه گفت به سرانجام تقریبا نزدیکه، باز هنوز نمیشه گفت این دور به سرانجام رسید، این هستش که نسبت به دورهای قبلی تضمین‌های بهتری وجود داره برای اینکه اجرایی بشه. باز این به این معنی نیستش که جنگ به صورت کامل متوقف بشه، چون ما داریم وقتی میگیم توافق آتش بس با صلح خیلی فرق میکنه. صرفاً بحث اینه که یک آتش بسی اتفاق بیفته. اسرائیل وقتی میگه آتش بس یعنی همین شرایطی که الان تو لبنان وجود داره. خب یعنی حملاتی رو هر از گاهی مثل دیشب حملاتی رو ممکنه هر از گاهی انجام بده. منتها نکته‌ای که هست اینه که در این دور از مذاکرات تضمین‌های بیشتر و بهتری وجود داره نسبت به دورهای قبلی که بعضی از مواقع اصلا آمریکایی‌ها حاضر به دادن تضمین نمی‌شدن، بعضی وقتا که تضمین می‌دادن بسیار تضمین. حسن این تضمینی که در پسش هم ترامپ هم نتانیاهو دارن تهدید میکنن که درهای جهنم رو به روی شما باز میکنیم و چنان میکنیم و چنین میکنیم، این تضمینه کجاست؟ ببینید تضمینه مربوط به این میشه که این مرحله اول این دور به مرحله دوم وارد بشه. یعنی از مرحله اول که صرفاً حالا تبادل یه تعداد اسیر هست و یه مقدار عقب نشینی تا مثلا خط زرد، به مرحله بعدی که حالا عقب نشینی تا خط سبز هست، باز شدن در واقع ورود بیشتر. شما با این تضمین ها میرسه به اون مرحله؟ نکته که هست اینه که این تضمین ها چون نسبت به قبل تضمین های جدی تری است و اون مسیری که برای ورود به مرحله دوم هست مسیر محکمتری هست، احتمال اینکه ادامه پیدا بکنه هست. شما پیش بینیتون اینه که میرسه به مرحله دوم؟ به نظر من خیلی خوشبینانه نیست اینکه وارد بشیم. چرا تضمین وجود داره؟ اما نسبت به دورهای قبلی تضمین های بهتری هست. یه موقع هستش که حالا من از زاویه نگاه خودم دارم نگاه میکنم، قطعاً آمریکا و اسرائیل طرف قابل اعتمادی نیستن برای اینکه توی این مذاکرات بخوام به تعهدشون عمل بکنن، ولی نسبت به تضمین‌های قبلی شرایطی است که برای مذاکره مناسب‌تر هست، برای در واقع توافق مناسب‌تر هست. یعنی این تضمین‌ها باعث شد که حماس ترغیب بشه به اینکه بره به سمت اینکه در واقع به این تحلیل برسه که این توافق قابلیت ورود به مرحله دوم رو داره. آقای دکتر شما فکر می‌کنید تضمین‌ها رو چقدر میشه جدی گرفت و چقدر میشه با این تضمین‌ها خوشبین بود که این آتش‌بس به مرحله بعدی وارد بشه؟ به نظر من ورود به مرحله بعدی، یعنی حداقل خود من اینطوری فکر میکنم که جدای از تضمین‌ها ورود به مرحله بعدی احتمالاً اتفاق میفته. یعنی ما فاصله بین مرحله اول و دوم اونقدر فاصله بزرگی نیست. یعنی حتی مثلا با چالش که سر خلیل سلاح وجود داره، با چالش که سر تحویل جنازه ها وجود داره، اونها دعواهایی که بعداً اتفاق میفته. نگاه کنید موضوع جنازه ها موضوعیه که اتفاقاً حل و فصلش کمک امنیتی به اسرائیل هم میکنه. یعنی به هر حال اینکه اینها کجا نگهداری میشدن چون نیاز به دستگاه‌هایی برای حفاری هست، تیم‌های ویژه‌ای برای پیدا کردن هست، اینها بعضی خلاهای اطلاعاتی رژیم صهیونیستی. یعنی حماس واقعا میاد اینجوری دستشو باز بکنه برای رژیم که بدونن کجا نگهداری دیگه. به هر حال اون بعضی از این نگاه کنید خیلی چیز پیچیده‌ای این وضعیت نگهداری نبوده. نکته‌ای که در نگهداری وجود داشته در مورد خیلی از اسرا پنهان موندن جاست، نه اینکه کجا بوده. یعنی نگاه کنید، من یه مثالی بزنم خوب ذکر هم بکنیم سالگرد شهادت شهید سنوار دیگه که مدت‌ها اینها دنبالش بودن. کجا بود؟ در یه ساختمانی در یه منطقه جنگی در طبقه دوم، نه زیر زمین، نه خیلی. اون مسئله بحث حفاظت اطلاعات و حفظ در واقع محرمانگی اطلاعات. شما الان میگه که دانستن این که کجا نگهداری میشدن برای خود رژیم هم میتونه دستاورد کامل میکنه دیگه. یعنی شما یه جدولی داری توش یه سری نقطه خالی داری. منظورم این بود که اینکه ما وارد بخشی از مرحله دوم بشیم، مثل اینکه مرز رفح باز بشه، امکانات بیشتری وارد بشه، صحبت بشه راجع به آینده، این خیلی دور از دسترس نیست. نقاط اختلاف اصلی سر این نیست که مرز کی باز میشه. نگاه کنید بعضی از اینها چرا در توافق اتفاق افتاد؟
رژیم و ایالات متحده به عنوان حامی اصلیش به این نتیجه رسیدن که این دستور کاری که نتانیاهو داره پیش میبره و بعضی از اون دیگه به مرز دیوانگی رسیده که نقطه اوجش حمله به قطر بود و تهدید به این که ما به ترکیه حمله میکنیم، که حالا ظاهرش ساده باشه اما یه سوال بسیار ممکنه ترکیه خیلی محبوب نباشه برای اینکه بخوان ازش دفاع بکنن، اما وقتی شما خیلی جدی میای خطوط درگیری ترسیم میکنی با روسیه در اروپا و مهمترین موضوعش ماده 5 ناتو، میگی حمایت دست جمعی از کشوری که مورد حمله قرار میگیره و ترکیه بزرگترین ارتش اروپایی ناتو رو داره، این سال پیش آمد که خب فردا نتانیاهو به ترکیه حمله میکنه، ما چیکار کنیم؟ اگر کنش انجام بدیم، خب نمیتونیم، ما اسرائیل رو که نمیتونیم هدف کنش انجام ندیم، فردا در مقابل روسیه میخوایم چیکار بکنیم؟ یعنی کار به جایی رسید که ایالات متحده به این جنبندی رسید که باید دوباره مثل روزهای اول بعد از 7 اکتبر مستقیما دخالت بکنه و یک راه تنفسی برای رژیم صهیونیستی باز بکنه. این راه تنفس در بعضی زمینه‌هاش که خب ساده تر بود، اصلا شما چرا در واقع به این شکل آشکار آمدید گرسنگی حداکثری میدید و میخواید جمعیت رو نابود بکنید؟ وقتی غزه رو به اون شدت، شهر غزه رو منظورم نه کل منطقه رو، بمباران میکنید و خروج اون قدری که میخواد اتفاق نمیفته، یعنی به هیچ زوری نمیشه این مردم رو جابجا کرد. پس بهتر از بعضی چیزایی که قطعا روی زمین اتفاق نمیفته به خاطر اون عملگرایی آمریکایی کوتاه بیاد رژیم صهیونیستی، در مقابلش هم بعضی امتیازات رو بگیره. یعنی رژیم به خاطر تظاهرات‌های مستمر و گسترده خانواده در واقع زندانیان اسرائیلی در فلسطین که نظامی ها هم بودن باقی موندن، یعنی اینها زندانی های نظامی بودن، به شدت تحت فشار بود. این عامل فشار کم بشه، نوعی توافق مطرح بشه. ایالات متحده نگاه کنید، بعضی از این تصاویریه که شاید درکش برای اونایی که فهمی از جامعه داخلی آمریکا ندارن کمی سخت باشه. نماینده آمریکا رو که رفت آمریکا برای جلسه آخر شورای امنیت، نماینده ویژه‌شو آقای رئیس جمهور فرستاد که بره اونجا رأی وتو رو اعلام بکنه. از راه که داشت میرفت داخل سازمان ملل و بعد در مراسم بعدی که بیرون می آمد به شدت مردم عادی بهش حمله میکردن که تو یک جنایتکاری، تو و خیلی از دیپلمات‌های عادی حاضر به این که جلسه شورای امنیت جلسه خیلی مشهوری، آرزوی خیلی از دیپلمات‌های بین‌المللی که اونجا بشینن عکس بگیرن. آمریکایی‌ها خیلی هاشون جلسه رو نمیرفتن، یعنی به زور باید شرکت می‌کردن برای اینکه اون در واقع خجالت و شرمندگی بین‌المللی رو نمی‌خواستن داشته باشن. همه اینها باعث شد که یک گام به جلو برن و بعضی از چیزهایی که در گام دوم ازش صحبت میشه، یعنی اون مراحل اولیه، چیزایی که سرش اختلاف اساسی وجود داشته باشه یا منفعت اساسی داشته باشه نیست. اختلاف اساسی سر اینه که غزه چجوری اداره بشه، اختلاف اساسی سر اینه که در واقع حماس یا به صورت کلی مقاومت چجوری خلع سلاح بشه که قابل تایید باشه. شما این نیروها رو اگر پیدا می‌کردی تو این 2 سال می‌کشتی، نتونستی پیدا بکنی، حالا چجوری می‌خوای مطمئن باشی که این اسلحه داره یا نداره یا کنش نظامی میکنه یا نمیکنه و چجوری در واقع چتر امنیتی رژیم صهیونیستی اونجا مسلط باشه که جلوی اقدامات مقاومت رو بگیره. اینها موضوعاتیه که به نظر من اتفاقا نه تنها با مذاکره سیاسی به نتیجه نخواهد رسید که خود اون دیپلمات هایی که راجع به این موضوع صحبت میکردن هم میدونستن به نتیجه نمیرسه، میخواستن از این شرایطی که توش وجود دارن یک گام تغییر بدن. الان این که برخی شاید تحلیلشون این باشه که رژیم به دنبال بهانه تراشی است که مجدد جنگ رو آغاز بکنه، شما اصلا با این موافق نیستید؟ من فکر میکنم که رژیم اصلا نیازی به بهانه برای آغاز جنگ نداره، منتظر تا بعضی از اون اتفاقاتی که میخواد رخ بده تا ما باید آماده گام بعدی بشیم. نگاه کنید در مورد لبنان که واضح ترین موضوع توافق خیلی از این چالش‌هایی که توی غزه رو داشت اصلا نداره، مرزها مشخصاً، موضوع قطعنامه مربوط به سالها قبل راجع به جزئیاتش کار شده قرار بود اتفاق بیفته. ما الان تقریباً نزدیک 1 سال از موضوع توافق لبنان رو کمتر داره میگذره که اون توافق اتفاق مگه انجام شده. همین امروزی که داریم صحبت میکنیم یکی از نکات جدی اینه که هم در طرف لبنانی مقاومت هم در طرف صهیونیستی دو طرف دارن آماده میشن که احتمالاً به زودی ممکنه جنگ بعدی رو خواهیم داشت و این آمادگی دو طرف مال الان هم نیست، از چند روز یا کمتر از 1 ماه بعد از اینکه توافق شروع شد دو طرف داشتن آماده میشدن، یعنی آمادگی دارن کسب میکنن که حالا کی شرایط مناسب برای درگیری بعدی باشه. در مورد غزه هم همین اتفاقه، یعنی کسی که فکر میکنه اون سخنرانی آقای ترامپ توی شرم الشیخ و اون اظهاراتی که داشت که من
نمیدونم این جنگ رو هم تمام کردم و نمیدونم این دیگه صلح ابدی و نمیدونم پراسپریتی با خودش به همراه داره برای منطقه، رفاه به همراه داره و آسایش برای منطقه. کسی که اینطوری فکر بکنه واقعا سیاست ایالات متحده و رژیم صهیونیستی و تحولات منطقه رو، بدیهیاتش رو به نظر متوجه نمیشه. بسیار خوب. خب اشاره کردن که یکی از چالش‌های مهم بر سر آینده اداره غزه است. حالا هر اتفاقی که بیفته، اگر فرض رو بر این بزنیم که به مرحله دومی خواهیم رفت و این آتش‌بس ادامه پیدا خواهد کرد، این چالشی که اشاره کردن چالش مهمیه. سناریوهای محتمل الان چیه برای ادامه غزه؟ من حالا دنباله اون سوال قبلی، اون زاویه اسرائیلیش رو هم یه نکته عرض بکنم که وصل بشه به این قضیه. اینم باید حواسمون باشه که ما تو طرف اسرائیلی سال 2026 برگزاری انتخابات کنست رو داریم. یعنی یک فرصتی باید نتانیاهو داشته باشه برای در واقع بازسازی وجهه خودش، چون تو تمام نظرسنجی هایی که تو حداقل 6 ماه اخیر داره برگزار میشه اینه که اگر با این شرایط انتخابات برگزار بشه، نتانیاهو و حالا ائتلافی که میتونه درست بکنه زیر 60 کرسی کسب خواهد کرد. یعنی نمیتونه دولت تشکیل بده و دولت میفته در دست در واقع اپوزیسیون نتانیاهو. پس نتانیاهو شرایطش به گونه‌ایه که یک محدودیت زمانی رو هم جلوی خودش داره میبینه و این رو هم باید لحاظ بکنه. این یک نکته. نکته بعدی این که توی این مذاکره، اون همون چیزی که عرض کردم تو رسانه‌ها حرفایی که زده میشه، اصلا توی این مذاکره بحث از در واقع خلع سلاح حماس وجود نداره. این حرفاییه که بیرون زده میشه، تو رسانه زده میشه. طرف فلسطینی هم اصلا تمایلی به همچین بحثی نداره. طبیعیه که اصلا وقتی بحث صحبت از خلع سلاح حماس بشه اصلا وارد بحث نمیشه. اونجا فقط تو مذاکره این که میگم از این دور به دور بعدی بریم، بحث سر اینه که خب مثلا ارتش اسرائیل کجا مستقر باشه، فلسطینی‌ها کجا، تا چقدر اطراف مرز میشه رفت، تا چقدر نمیشه رفت، نمیدونم زمین‌های کشاورزی، فرآیند بازسازی چگونه است، چقدر کالاهای در واقع کمک‌های بشردوستانه وارد بشه. بحث سر این چیزهاست و الا سر خلع سلاح حماس که صحبتی مطرح نمیشه. رو همین حساب پس احتمال این که بخواد با توافق به این جمع‌بندی برسن، یعنی هم طرف اسرائیلی و آمریکایی و هم طرف فلسطینی به این جمع‌بندی برسن که خب جایگزین حماس مثلا فلان است، این احتمال به نظر من وجود نداره. یعنی شما متوجه تمام این اظهاراتی که در مقدمه بحث بهش اشاره کردم که زبان تهدیدآمیز حالا ترامپ و نتانیاهو، اینا صرفاً بحث‌های رسانه‌ایه، در عمل اصلا راجع به این چیزا یعنی صحبت نمیشه. بحثی که در توافق نوشته شده باشه نیست. بحثی است که میگه خب الان توی این مرحله ما می‌خوایم این کارا رو بکنیم، یه امتیازایی هم ممکنه بدیم، ولی افق بلند ما چیست؟ مثلا اینکه برای حماس یک جایگزین پیدا بکنه. حالا این جایگزین چه شکلی باشه؟ آمریکا یه چیزی میگه، تو اسرائیل مثلا جناح راست یه چیزی میگه، جناح ملی مذهبیش یه چیز میگه. هنوز سر اینها حرفه، یعنی هیچ کدومش در طرف خود دشمن هم به این جمع‌بندی نرسیدن که این مثلا میشه راهکار ما، چه برسه که در توافق با حماس به این جمع‌بندی برسن. اون چیزی که بندهای توافق نشون میده بر سر این هستش که تو این مراحل چه اتفاقی بیفتد. یعنی بر سر آینده غزه ما بحثی نداریم توی توافق. ولی خب بله، طرف فلسطینی هم گفته ما سلاح مقاومت رو هیچ وقت زمین نخواهیم گذاشت، طرف آمریکایی هم میگه که باید حماس تسلیم خواسته های ما بشه، اسرائیلی هم میگه ما میخوایم حماس رو خلع سلاح بکنیم یا مثلا کامل توان نظامیش، حالا با این ادبیات که توان نظامی حماس رو از بین ببریم، که حالا معنای دیگه‌اش میشه تقریبا خلع سلاح حماس، حالا نه دقیقاً ولی تقریبا. پس اینها یک بحثایی است که کاربردهای دیگه‌ای داره، ولی در توافق این موضوعات مطرح نیست. حالا سناریوها چه میتواند باشد؟ یکی از سناریوهای مهم این هستش که درگیری‌های داخلی در غزه باید افزایش پیدا بکنه. یعنی مطلوب اسرائیلی‌ها اینه که در داخل یه سری گروه‌های کوچیکی که با مقاومت همراه نبودن، عمدتاً گروه‌های خلافکار هستن، گروه‌هایی هستن که گرایش تکفیری دارن بعضیاشون، اینها باید برن به سمت اینکه آشوب درست بکنن توی غزه. خب این چند وقت اخیر هم این اتفاق میافتاد، یعنی از سرقت‌های کوچولو کوچولو گرفته تا برگزار کردن مثلا تجمعات 10-20 نفری، تا تیراندازی‌ها و درگیری‌های کوچیک محلی، در واقع حالا نمیشه اسمش هم گذاشت نظامی، خیلی درگیری‌های محدود، و این مطلوب اسرائیلی هاست. حالا چرا این درگیری‌ها الان یه مقدار زیاد شده؟ دلیل اصلیش اینه که ورود کمک‌های بشردوستانه زیاد شده. الان تقریبا حالا کمتر و بیشتر هولوش 600 کامیون در روز از رفح وارد غزه میشه. این گروهایی که عرض کردم
در واقع ممر حیاتشون دزدیدن این کمک‌های بشردوستانه است. یعنی اینها گروه‌های کوچیکی دارن که معروف‌ترینش همون القوات الشعبیه یاسر ابوشبابه، یا مثلا یک گروه دیگه‌ای که الان درست شده به اسم گروه یگان‌های واکنش سریع، اسم خودشون این گذاشتن. جفتشون هم گرایش‌های تکفیری دارن. اینها میرن کامیون‌هایی که وارد میشه تو مسیر اینها رو میدزدن، منتقل میکنن جاهای دیگه و بعد تو بازار سیاه در داخل غزه چند برابر قیمت اونها رو میفروشن. و بعد با این پول چیکار میکنن؟ میرن نیروهای جدید جذب میکنن، سلاح جدید جذب میکنن و تجهیزاتی که نیاز دارن. جالب اینه که همشون هم با اسرائیل در ارتباطن و جالبتر از اونی که اصلا کوچکترین تلاشی هم نمیکنن که اینو مخفی کنن. یعنی یاسر ابوشب رسما با رسانه‌های اسرائیل مصاحبه میکنه، خیلی علنی، حتی دیدار میکنه با نظامی‌های اسرائیلی. این یکی از سناریوهای جدی است. خب این طبیعتاً باعث چی میشه؟ باعث این میشه که یه بخشی از توان حماس بره صرف آرام نگه داشتن غزه. باید امنیت رو برقرار کنه. جاهایی که خراب هستن، تقریبا بیشتر از 80% ساختمان‌ها تو غزه تخریب شده. خب این خرابه‌ها یه بخشی از ساختمان‌ها هست، یه بخش دیگه‌اش نیست. افراد میخوان برن وسایل زندگیشون رو در بیارن. اون گزینه‌هایی که پیش از توافق مطرح میشد که حتی صحبت از تونی بلر شد، اینکه یک حاکم موقتی یا نیروهای بین‌المللی اینجا مستقر باشن، در اصل مدیریت رو بر عهده بگیرن که تو طرح ترامپ هم بهش اشاره شده بود، اینها کلا الان منتفی شده. منتفی نشده ولی روش به جنبندی نرسیدن، یعنی اجماع صورت نگرفته. تو طرف آمریکایی بیشترین گزینه‌ای که مطلوبشون هست این استش که یک حکومتی متشکل از حالا 2 یا 3 کشور اروپایی و 2 یا 3 کشور عربی، یه چیزی به این شکل درست بشه و اینها بیان اونجا غزه رو به چند نقطه تقسیم بکنن، مثل کاری که تو عراق میکردن زمان اشغال عراق. مثلا تو بصره به فرض انگلیسی‌ها مستقر میشدن، فلانجا به همین شکل بخوان تو غزه این حرکت رو انجام بدن که اسرائیلی‌ها مستقیما با فلسطینی‌ها رو در رو نباشن. ولی در داخل رژیم جناح ملی مذهب بیشترین چیزی که مطلوبش هست این هستش که غزه کامل اشغال بشه، که خب خیلی نگاه افراطیه. تقریبا میشه گفتش که اکثریت جامعه اسرائیل هم این رو نشدنی میدونن. یعنی خیلی با وجود اینکه 2 سال جنگیدن به این شرایط تازه رسیدن، یه گزینه محتملی خیلی نیست. یکی دیگه از گزینه‌هایی که مطرحه و این رو بیشتر مخالفای نتانیاهو در حالا جریان میانه رو راست میانه مطرح میکنن، این هستش که ما یک در واقع جایگزینی برای تشکیلات خودگردان درست بکنیم. یعنی یک سازمان دیگه‌ای درست بشه، چند گروه فلسطینی بیان، منتها حماس به عنوان یک اقلیت توی اون قرار بگیره. یعنی قدرت اصلی در واقع متوجه حماس نباشه. حماس صرفا یکی از اعضای اون باشه که این رو حالا به تعبیر خودشون نزدیکتر به واقع میدونن. یه گزینه دیگه هم این هستش که حالا بیشتر چپگراهای رژیم روش بحث دارن، این هستش که تبدیلش بکنن به یک حکومت کنفدراسیونی. یعنی غزه برای خودش یه حکومت داشته باشه، منتها این حکومت چیزی که الان در منطقه A کرانه باختری هست این تیپی عمل بکنه، خدمات شهری بده، نمیدونم بهداشت و درمان رو انجام بده، نمیدونم آب و برق و جمع کردن زباله ها و فلان، اینها با شما. منتها در بحث‌های مربوط به امنیت، در بحث‌های مربوط به سیاست خارجی یک کمیته مشترکی بین اسرائیلی‌ها و فلسطینی‌ها باشه که راجع به اینها تصمیم بگیره. یه حالت تقریبا شبیه کنفدراسیونی. اینها 3-4 تا گزینه‌ای که بیشتر از همه راجع به اینها صحبت میشه. ولی خب چند تا گزینه دیگه هم هست که خیلی به واقعیت نزدیک نیست. متشکرم. از بین این سناریوهایی که به اشاره کردن یا شاید سناریوهای دیگری، شما فکر می‌کنید که محتمل ترین کدام هست و چه سرنوشتی در انتظار نحوه اداره غزه هست؟ من یه چیزی رو اضافه بکنم. در متن توافق این موضوع آمده که حماس نقشی در آینده غزه نداشته باشه به معنای امنیتی، یعنی حضور امنیتی در واقع براش یک حالا ترتیباتی برای اداره آینده غزه متفاوت از اینه که هست در نظر گرفته بشه. بر اساس همین تفسیر میکنن که وقتی موضوع امنیت در اختیار یک گروه دیگه باشه، طبیعتاً سلاح باید در اختیار اونها باشه. از این نتیجه میگیرن که حماس باید سلاح نداشته باشه. آره. و در واقع چند پله رو طی میکنن که بگن ما سر این توافق کردیم. اما همونطور که گفتم، چیزی رو که در جنگ با زور و با اون جنایت عجیب و غریب به دست نیاوردید، شما در توافق هم نمیتونید به دست بیارید. اصلا ملاکی برای راستی آزمایی نداره. یکی از دلایلی که میگن این به نتیجه نخواهد رسید همین موضوع. راجع به سناریوهای آینده من فکر میکنم حداقل در کوتاه مدت همون چیزی که شاید بیشتر از 1 سال حماس هم صراحتاً باش موافقت خودش رو اعلام کرده اینه که
موضوع خدمات اجتماعی و مدیریت خدمات اجتماعی توسط یک کمیته بی‌طرفی اتفاق بیفته. طرح اولیه این بود که این کمیته مال فلسطینی ها باشه غیر از حماس، و طرح ثانویه این بود که این کمیته متشکل از فلسطینی ها و بعضی از کشورهای عربی باشه که کمک میکنن به این فرایند برای اینکه اون موضوع اتفاق بیفته. دلیل اینکه مقاومت با این طرح هم موافقت میکنه علیرغم اینکه بالاخره طبیعتاً حق تعیین سرنوشت با فلسطینی هاست، اینه که شرایط اجتماعی و انسانی اونقدر بحرانیه که شما مجبورید تلاش بکنید به گام بعدی حرکت بکنید. همون چیزی که در سوال شما بود که علیرغم این که هیچ تضمینی وجود نداره و این جنایت اسرائیلی ها چرا مقاومت با این موضوع همراهی میکنید، دلیلش اینه نگاه کنید مهمترین پایگاه مقاومت پایگاه مردمیشه. ما باید توجه داشته باشیم در منطقه محدودی که 2 سال بمباران مداوم شده، حماس باید محبوبیت قابل توجهی داشته باشه که بدون هیچ حساب و کتاب اجتماعی ما بحران اجتماعی داخلی غیر از اونهایی که اسرائیل میسازه، اشاره کردن و کاملا درست بود و حتی طرف اسرائیلی هم هیچ کاری نمیکنه، میگه اینا دارن با ما کار میکنن، آدمای ما ازشون حمایت میکنیم. غیر از اون بحران‌های دستساز بحران عمومی وجود نداره. این یعنی شما پایگاه اجتماعی بسیار قوی دارید و در تصمیمات باید به این پایگاه اجتماعی توجه بکنید. یعنی خیلی از اینها برای اینه که ما بالاخره اینجا زندگی میکنیم، اینا آمدن دارن جنایت میکنن، هر احتمال اندکی برای اینکه شرایط تغییر بکنه هم باش همراهی میکنیم. من به نظرم حداقل در گام اول بر اساس همین صحبتی که امروز هم حماس داشت که زودتر این کمیته مدیریت اجتماعی رو تشکیل بدیم بریم به گام بعدی، در واقع یه چیزی در توافقی بین بخش فلسطینی و بخش عربی محتمل ترین موضوعه. گرچه خب غربی ها تمایل دارن، بخشی از اینها هم به نظرم به خاطر همون خوی استعماری قدیمه که اگر قرار اتفاقی هم بیفته ریاستش با ما باشه. من این موضوعی توی انگلستان میدونم برای خودم خیلی جالب بود که پرسیدن که میدونید شما چرا تونی بلر رو کاندیدا کردن که بیاد رئیس اینجا بشه؟ گفتن چرا؟ چون خود شیطان مستقیما نمیتونه بیاد مدیریت بکنه این به نمایندگی. یعنی همچین فرد نامحبوبی که حتی در خود بریتانیا اینقدر راجبش صحبت‌های خاص هست رو میارن و برای اینکه اینجا رو بتونن مدیریت بکنن. به نظرم شکلگیری کمیته مدیریت اجتماعی حداقل شکل اولیش برای ورود بعضی از تجهیزات و رفتن به گام دوم یه چیزی بینابین این اتفاق میفته. اما ما باید توجه داشته باشیم افرادی مثل بلر، خود غربی ها چرا نمیان مستقر بشن؟ برای اینکه خوب میدونن در صورت کوچکترین تنشی اولین موضوعی که هدف قرار گرفت اونها خواهند بود. نتانیاهو مگه بعد از 2 سال جنایت میتونه بیاد بره تو غزه راه بره که آقای بلر اونجا بره مدیریتش بکنه؟ یعنی یک مقداری هم در واقع باید واقع بین بود و روی زمین حرکت کرد. اون چیزی که به واقعیت خیلی نزدیکتره کمیته ای از بعضی فلسطینی های بوروکرات و مثلا بعضی از مقامات مصر، قطر و حالا ترکیه هم خیلی تلاش داره که جزو این گروه باشه. اینها بسیار خوب. بعد از توافق آتش‌بس یه گزینه خیلی مورد توجه قرار گرفت که این آتش‌بس پشت صحنه پایان آتش‌بس در نقطه دیگری است. در منطقه‌ای که ما هستیم چه نقاط مستعدی برای درگیری وجود داره و شما فکر میکنید که منطقه به کدام سمت در مجموع داره پیش میره؟ چه بحث سیاست خارجی امریکایی ها در منطقه، اتفاقاتی که الان داره میفته، حالا نمیدونم بهش ضمیمه میشه کرد، حملات دیشب رژیم رو به حزب الله، از اون طرف دیدار جولانی با آقای پوتین، اتفاقاتی که در پیرامون خودمون شاهدش هستیم، به نظر شما منطقه به کدام سمت داره پیش میره؟ حالا با توجه به حوزه مطالعاتی خودم که حوزه رژیم هست، طبیعتاً تو حوزه‌های دیگه نمیتونم خیلی نظر بدم. خیلیش به رژیم ربط بله، ولی اونی که مرتبط با رژیم هست و از زاویه مرتبط با رژیم اگر بخوایم راجبش صحبت بکنیم، یکی از جاهایی که قطعاً بعد از این جنگ برای رژیم مثل قبلش نیست یمنه. یعنی به هیچ وجه اسرائیلیا مثل قبل دیگه به یمن نگاه نمی‌کنن. یمنی که شاید قبلا برای اسرائیلیا هیچ تهدیدی محسوب نمی‌شد و واقعا اصلا براش وزنی قائل نبودن، اما اصلا تغییرات ساختاری تو آمان دیدیم. بعد از این جنگ تو آمان یک بخشی اضافه شد برای در واقع اداره کل یمن اضافه شد توی آمان که خب این نشون میده که روی یمن سرمایه‌گذاری جدی میکنن با توجه به اینکه
اون جوری که میخواستن روی یمن نتونستن باعث متوقف شدن حملات بشن. یعنی نهایتا رسید به اینجایی که در غزه با حماس به توافق برسن که یمن دست از شلیک موشکاش برداره. خب این به نظر من باعث میشه که اسرائیل روی یمن یه حساب ویژه‌تری باز بکنن، کمون که باز کردن به نظرم. و چون مشکل اصلی هم که اسرائیلی‌ها در تو یمن دارن بحث اطلاعاته، یعنی چون سالها اونجا بهش بی‌توجهی کردن، اطلاعات خوبی نسبت به یمن ندارن. پس باید برن به سمت اینکه اطلاعاتی بسیار دقیق از داخل یمن جمع‌آوری بکنن که حالا ازش استفاده‌های مختلف بکنن. توی سوریه این احتمال وجود داره و با توجه به اینکه حضور مستقیم نظامی دارن و یه سری حالا بالاخره تحرکاتی هم در داخل سوریه داره شروع میشه، مخصوصا توی مناطقی که حالا اسرائیلی‌ها هم اونجا حضور دارن، اینی که احتمال افزایش درگیری‌های علیه اسرائیلی‌ها وجود داره و اسرائیلی‌ها هم طبیعتاً میخوان فعالیت نظامیشون رو اونجا تشدید بکنن. چون وقتی اومده چند تا پایگاه نظامی، پایگاه‌هایی هم که نگاه می‌کنید در حد مثلا یک کانکس و دو تا کانکس نیست، یعنی پایگاهی که اومده برای اینکه اونجا اشغالگری داشته باشه. این احتمالاً اونجا درگیری‌های وجود خواهد داشت، اما الزاماً نه با جولانی. منظورم این نیستش که الزاما بخواد با جولانی یا جولانی علیه اینها اتفاقی توشون بیفته. قضیه جولانی خب متفاوت تر هستش و برمیگره به مسیری که بخواد تو مذاکراتی که داره با دیگران ببرتش جلو. در لبنان و مشخص حالا بیشتر از همه در لبنان هم این احتمال خیلی جدیه، یعنی اینکه حملات در لبنان رو ما نسبت به حالا یکی دو ماه گذشته اونجا شدیدتر و جدی‌تر ببینیم احتمالش خیلی وجود داره. با توجه به دکترین امنیت ملی رژیم و کلاً بحث مکتب امنیتی که رژیم داره از حیث حالا فرهنگی برای خودش، قطعاً تحرکات امنیتی در رأس تمام تحرکات سیاسی رژیم خواهد بود و حتی اگر دولت بعدی رو هم نتانیاهو تشکیل نده، یعنی اگر با همین روالی که تو نظرسنجی هست انتخابات برگزار بشه و نتانیاهو نباشه کسی دیگری باشه، قطعا در رأس برنامه‌های اون بحث‌های امنیتی است. چون الان که شما نگاه میکنید تمام رقبای نتانیاهو هم ملاحظات امنیتیشون در رأسه، یعنی کسی دیگه صحبت از بحث‌های اجتماعی و اقتصاد و نمیدونم بهداشت و درمان اینا نمیکنه توی رژیم. همه دارن بحث‌های امنیتی میکنن، منتها هر کدوم با زاویه خودشون، هر کدوم با اهرم‌هایی که در اختیار دارن و بر اساس اون بخوان به حالا اون اهداف برسن. اینی که به نظر من قطعاً این قضیه وجود داره و رژیم هیچ وقت دست از این که توی کشورهای منطقه بخواد اختلالی ایجاد بکنه، عملیات نظامی انجام بده بر نمی‌داره. این درگیری اخیر دیشب عرض می‌کنم با حزب الله جنوب لبنان، آیا باز مسئله خل سلاح حزب الله رو میخواد بالا بیاره؟ یه نکته‌ای که توی خبرهای این چند روز هم بود این بود که فرماندهی شمالی ارتش اسرائیل با فرماندهان جوخه‌های آماده باش توی تمام این شهرهای مرزی که در مرز اسرائیل لبنان وجود داره، در داخل اینها جوخه‌هایی هست مثل جوخه‌های آماده باش، حالا شهرهای کوچیکش 10-12 نفر تا شهرهای بزرگ که مثلا 60-70 نفرن. اینها اولین واکنش نسبت به هر درگیری باید اینها بدن. خب یک خبرهایی بود تو این چند وقت که اینا میگفتن ما نیروهای حزب الله رو که تو مرز مستقر هستن داریم کاملا میبینیم، حتی با چشم خودمون داریم میبینیم، اینا دارن تحرک میکنن، اینا دارن آماده میشن. حالا حرفی که اینها میزدن و از اون طرف ارتش اسرائیل خیلی تو جلسات مختلف و تو پیام‌هایی که به اینها میداد خیلی اصرار داشتش که اینها رو آروم بکنه که نه ما حواسمون هست و اجازه نمیدیم مثلا حمله اتفاق بیفته. میتونه ناشی از این باشه که حزب الله توی اون منطقه جنوب لبنان توان نظامی خوبی برای خودش درست کرده و تقریبا میشه گفت از حیث نظامی بازسازیش کرده، چیزی که حالا طرف اسرائیلیا دارن میگن و اون هدفی که حالا اسرائیلیا همیشه داشتن و تو اون توافقه هم به نتیجه نرسید، اون که در واقع عقب نشینی حزب الله از جنوب لبنان تقریبا میشه گفت که اجرا نشده و به یه همچین چیزی نتونستن اسرائیلیا برسن. پس میتونه برای اسرائیلیا منشأ نگرانی باشه. رو همین حساب احتمال اینکه تحرکاتشون اونجا افزایش بدن با این زمینه‌ها وجود داره. بسیار خوب. آقای دکتر، در تحلیل تحولات منطقه و اتفاقات مختلفی که شاهد هستیم اشاره کردم، مثل دیداری که جولانی با آقای پوتین داشته و درگیری‌های لبنان و اتفاقاتی که در مجموع شاهدش هستیم،
و به ویژه سیاست خارجی آمریکایی‌ها، بحث بگرامی که مطرح کردن، شما فکر می‌کنید که منطقه به کدام سمت داره، چه اتفاقی داره میفته؟ نگاه کنید، از دید آمریکایی‌ها اتفاقاتی که توی غرب آسیا داشت میافتاد یک هزینه اضافه برای سیاستی بود که اونها پیگیر بودن. به چه معنا؟ من یه مثال خیلی ساده قابل فهم میخوام بزنم. آقای ترامپ توی مصر نماینده امارات رو که دید چی گفت؟ گفت پول. اون نگاهش به منطقه اینه، ما یه تعداد کشور پولدار داریم که اینا خودشون نمیفهمن با این پولاشون چیکار کنن، میتونیم بگیریم ببریم. یه تعداد چالش امنیتی تو منطقه داریم که قرار بود عربستان و اسرائیل در صلح آبراهام کنار هم قرار بگیرن، اینها رو اونا حل بکنن، هزینه‌شو خودشون بدن، نیروشو خودشون داشته باشن. اگر نتونستن مدیریت بکنن، من به عنوان ایالات متحده مقطعی خیلی تاکتیکی وارد بشم حلش بکنم. من قرار بود چیکار بکنم؟ قرار بود که مستقر بشم در شرق آسیا، چین رو کانتینمنت بکنم. اصلا موضوع بگرام هم برای همین بود. در صحبت آقای ترامپ میگن خب بگرام ما که ول کردیم آمدیم، اون به چه درد ما میخوره؟ میگه اولا ما ساختیم، پولشو که میخواد بده. البته این جالبه که ساخت آمریکایی ها نیست، ولی میگه به هر حال ما ساخت. دوم میگه این نزدیک اون مراکزیه که چین توش موشک میسازه، یعنی اصلا توجیه میخواد بکنه برای هیئت حاکمه آمریکا، میگه چین، خود افغانستان رو نمیگه. در این دید در سیاست ایالات متحده هر چقدر بحران مدیریت شده در منطقه وجود داشته باشه که عناصر که از طرف آمریکا مأمور بودن بحران رو مدیریت بکنن بتونن مدیریت بکنن، برای آمریکا مطلوبه این بحران از این حدی که عبور بکنه با سیاست ایالات متحده در وضعیت فعلیش که هم باید راهی برای منازعه توی اوکراین پیدا بکنه، هم راهی برای شرق آسیا پیدا بکنه، یعنی از یه حدی بحران در منطقه اضافه بشه، اون قابل تحمل نیست. ما باید به این نکته توجه بکنیم. آمریکایی‌ها در ادبیات داخلیشون، اون چیزی که اندیشمندان میگن، به شدت دارن خودشون رو برای درگیری تو شرق آسیا آماده میکنن. یعنی نوشته‌هایی که توی مطالب آمریکایی هر روز تکرار میشه اینه که ما سال 2027 2020 مثلا همین چیزایی که راجع به منطقه میگن، فردا قرار جنگ بشه، پس فردا قرار جنگ بشه، ما 2027 2028 موقعیه که حداکثر تا 2030 تو شرق آسیا وارد جنگ میشیم. پس بنابراین باید یه نیروی قابل توجهی رو اونجا متمرکز بکنیم، از همه جای دیگه خودمون رو فاصله بگیریم. اما مشکل اینه اون افرادی که از طرف آمریکا قرار بود منطقه رو مدیریت بکنن توانشو ندارن و ضمناً برای منافع شخصی و گروهی بعضیاشون مثل همین باند جنایت کار حاکم در اسرائیل خود درگیری مزیته. من به نظرم آقای ترامپ آمد توی کنست هم گفت نتانیاهو رو عفو بکنید، یک بین خطوطی داشت که این دست از سرش بردارید تا این دست از سر ما برداره، بذاره بریم به کارهای دیگه‌مون برسیم، این منطقه رو به آشوب میکشه. من فکر میکنم که ما با این روالی که داره اتفاق میفته، اون کار آقای جولانی رو خیلی ها میگن نوعی ریسک از طرف ترکیه بود. میدونید که در تحولات منطقه جولانی رو علیرغم اینکه یه تروریست القاعده‌ایه، به عنوان در واقع کسی که نتانیاهو آقای اردوغان مدیریت میکنه کنشش رو میدونن، میگن در واقع برای اون دیدار انجام شد که خودش نشون بده من به هر حال بعضی عناصری که روس‌ها دارن اونجا حاضرم یه امتیازاتی بدم، روس‌ها در مقابلش در مدیریت داخلی به من کمک بکنن. همینطور روس‌ها ارتباطاتی با جبهه مقاومت دارن دیگه، سالها در کنار هم می‌جنگیدن. از این فرصت استفاده بکنن، چون تحرکات جبهه مقاومت در سوریه داره گسترش پیدا میکنه، آمریکایی‌ها متعدد راجبش دارن صحبت میکنن، با روس‌ها مذاکراتی بکنیم که این رو یک مقداری به تأخیر بندازیم تا ما تحولاتمون در واقع مدیریت مناسباتمون در مورد کردها و مرز عراق رو بتونیم به یک جایی برسونیم. این وضعیت کلی منطقه است. من فکر میکنم منطقه قبل از توافق مصر و بعدش آرامش بیشتری رو شاهد نبود. اون چیزی که اتفاق افتاد توی مصر این بود که و خیلی ها امیدوارن، از جمله خود ما در ایران امیدواریم که اون سطح عجیب و غریبی از جنایتی که در غزه اتفاق می افتاد حداقل برای مدتی آروم بشه، چون اصلا وجدان جهانی رو طوری تحت تاثیر قرار داده بود که آدم دیگه از یه جایی به بعد واقعا حتی خبرهاش رو شنیدنش خیلی سخت بود. بسیار. ما یک دقیقه فرصت داریم، ببخشید چون بحث ایران و آمریکا رو میخوام پیش بکشم، با آقای دکتر صحبت میکنم. سیاستی که الان فکر میکنه حالا تو منطقه آمریکا در قبال جمهوری اسلامی ایران اتخاذ کرده، اون چه سیاستی است و ما الان تو این تغییر و تحولات تو چه جایگاهی قرار گرفتیم؟
من به نظرم در مورد ایران و آمریکا یک نکته‌ای رو خیلی ها فراموش میکنن. ما با آمریکایی‌ها توی تیر ماه یعنی آمریکایی‌ها با ما در تیر ماه وارد جنگ شدن و این رو نباید هیچ وقت از یاد بود. اون جنگ نتیجه‌ای که آمریکایی‌ها می‌خواستن رو نداشت. اون جنگ حداقل 10 سال کار اطلاعاتی و برنامه‌ریزی جدی امنیتی با خودش به همراه داشت، اما همه قول‌هایی که به طرف آمریکایی داده بودن که این کنش به این نتیجه میرسه اتفاق نیفتاد. به نظر میرسه الان آمریکا در مورد ایران حداقل نحوه رفتاری که داره اینه که تصمیم گیری راجع به ایران رو به تأخیر انداخته، به این معنا که ما باید یک برنامه‌ریزی جدید بکنیم مبتنی بر یک اطلاعات جدید و ضمناً نحوه کنش ایران و واکنش نسبت به اون موضوع هم محل سواله. من فکر میکنم که حداقل موضوعات مرتبط با ایران تا 3 ماه آینده یک تصمیم قاطعی در دو طرف راجبش وجود نداره. خیلی متشکرم. سپاسگزارم آقای کسیم‌زاده. ممنونم از شما و از شما که تحلیل امشب رو تماشا کردید از گفتگوی ویژه خبری. شب بخیر و خدا نگهدار.